بیا. ممنون. بله مریم خانم، با من چیکار داشتید؟ آقا راستش بقیه کارمندا حقوقشونو گرفتن، ولی من حقوقمو هنوز نگرفتم. حقوق شما به حساب احمد ریخته شده مریم خانم. به حساب احمد؟ ولی قربان، من اینجا کار میکنم نه احمد. فرم شما رو احمد پر کرده بود. به حساب بانکی که توش نوشته بود حساب خودش بوده. حقوقم توی همون حساب نوشته شده میره. اینجا قوانین همینه. تو چی کار کردی ریحانه؟ یعنی همه چی رو رفتی براش تعریف کردی؟ آخه تو چرا همچین کاری کردی؟ من هیچی بهش نگفتم. اون نگرانی من و تو رو دیده و خودش فهمیده. اون پرسید و تو هم بهش گفتی. من همین جوریشم مرده بودم، اما تو امروز منو از چشم همه انداختی، یه بار دیگه کشتی. اون میخواد برامون پسر بشه، میخواد تکیه‌گاهمون باشه. بس کن ریحانه، بیشتر از این منو تحقیر نکن دیگه. بهش بگو که من به کمکش نیاز ندارم، این مشکل خودمه، خودمم حلش میکنم. خیلی خوب، باشه نگران نباش. بگیر بشی، لطفاً بگیر بشی. بدون اجازت هیچ کاری نمی‌کنی. بیا یکم آب بخور. به من اعتماد کن. عرفان پسر خوبیه. اون با کمک کردن به ما نمیخواد بهمون لطف کنه. من کی گفتم اون آدم بده؟ عرفان پسر خوبیه، منم ازش خوشم میاد. ولی خودت میدونی اونا مریمو از ما خواستگاری کرده بودن. حالا ما مشکلات مریمو با کمک عرفان حل کنیم؟ به اون بریم بگیم؟ امروز یه چیزی بدجوری ذهنمو درگیر کرد. اگه به عرفان جواب رد نمیدادیم و مریمو بهش میدادیم، شاید این بدبختی سرمون نمیومد. یعنی داری میگی آبجی نمیخواد پولمونو برگردونه؟ اون قصد نداره پولمونو برگردونه؟ منظورت همینه؟ نه، منظورم این نیست. اما همش این حسو دارم که شاید اشتباه کردیم. جمال، اگه این خونه از دستمون بره، من نمیتونم تحمل کنم. مامان، شما گفتید که هفته بعد مراسم عقد بگیریم، اما توی چند روز کارا چطوری پیش بره؟ پسرم کارا انجام میشه. ببین، فقط همسایه‌ها رو دعوت میکنیم. تو هم چند تا دوستتو دعوت کن. مهمونای زیاد دعوت نکنید، هزینه‌اش خیلی زیاد میشه مامان. احمد نگران نباش. وحید گفته که همه هزینه‌های عقد و عروسی رو اون قراره بده. ولی مامان، برای حفظ کردن آبرومون باید چند تا مهمون دعوت کنی. آره. در ضمن برای وحیدم باید چند تا لباس بخریم. شما یه کاری کنید، هر چیزی که باید برای وحید بخریم و لیستشو بنویسید. اون لیستو به من بدید، باشه؟ من میخرمش. باشه، لیستشو مینویسم. حقوق مریمو ریختن به حسابم. تو اونجا یواشکی وایسادی حرفای ما رو بشنویاره؟ نه، همین الان اومدم. بیا تو ببینم، میخوام حرف مهمی بهت بزنم. هفته بعد مراسم عقد سناست. برو تو اتاقت استراحت کن. عرفان؟ بله مامان. چرا ناراحتی؟ نه مامان، ناراحت نیستم.
پسرم، من برای خوشحالی خودمون بهت اون حرفو زدم. مامان لطفاً مسئله ازدواج رو دوباره پیش نکشید. اما پسرم. مامان لطفاً. من فعلا نمیخوام ازدواج کنم. باشه ازدواج نکن، ولی بگو چرا ناراحتی؟ شما فکر میکنید که من به خاطر ازدواجم ناراحتم؟ من فکر کردم که چون تنهایی واسه همینم غمگینی. من تنها نیستم. شما پیش من هستید. میدونی مامان، دیشب توی خوابم کیو دیدم؟ بابا رو دیدم. واقعا؟ چه خوابی دیدی؟ اون میگفت که خیلی مواظب مامانت باش، خیلی دوستش داشته باش. حالا که اون نیست، من باید همیشه حواسم بهتون باشه. باشه عزیزم. حالا چایی میخوری؟ آره. الان میرم میارم. احمد، چرا گفتی حقوق منو تو حساب تو بریزن؟ چرا نذاشتی خودم بگیرم؟ خب مگه فرقی میکنه؟ فرق میکنه. برای اینکه خرج خونه در بیاد تو رو فرستادیم که کار کنی. تو چی فکر کردی؟ اگه حقوقمو به خودم میدادن من اونو تو خونه نمی آوردم. مامان بزرگ این خونه است. حساب کتاب خونه رو همیشه خود مامان انجام میده. از این به بعدش هم مامان انجام میده. به عنوان عروس نه، بلکه به عنوان دخترم میبرم. بابا اینو ببینید، خودم تونستم رزومه‌مو درست کنم. به به، چه رزومه عالی درست کردی. بابا اینو ببینید، میدونید که دلم چی میخواد؟ این که بتونم توی شرکت بزرگ کار کنم. نه خیر، تو نمیتونی کار کنی. چرا بابا جون؟ واسه اینکه تو هنوز درستو تموم نکردی، باید لیسانست هم بگیری. بعدش هم میخوای منو شوهر بدین و بفرستید برم، مگه نه؟ همینه؟ دخترها هر چقدرم که دور بشن اما همیشه توی قلب پدر مادرشونن. خیلی نزدیک اینجا. ولی بابا من همیشه میخوام پیش شما باشم، جلوی چشم خودتون. خب درسته، انشالله توی همین شهر ازدواج میکنی و همیشه جلوی چشم خودمونی. بابا جون من خیلی دلم میخواد که کار کنم. لطفاً بابا مخالفت نکنید دیگه، وگرنه ازتون دلخور میشم. کار کردن آرزوی منه، میخوام به آرزوم برسم. من میدونم چرا این حرفو میزنی، ولی تا وقتی که من زنده‌ام میخوام دخترها مثل ملکه ها زندگی کنن. نمیتونم ببینم آواره و در به در توی خیابونن. حالا نمیخوای واسه بابات یه چای بیاری؟
کجا داری میری؟ داداش نورالدین شمایی؟ خب تو به هم قول داده بودی که شوهر احمد خیلی زود پولمو بر میگردونه، ولی باقی مونده ی پولو تو میتونی برگردی. من فعلا پول همراهم نیست. شما با احمد حرف بزنین، اون باهاتون تسویه میکنه. من به تو اعتماد کردم، نه احمد. اگه میخوای تو میتونی با هم معامله کنی. لطفاً هرچه سریعتر بدهیمو تسویه کن. داداش نورالدین، من اون همه پول ندارم. خواهر احمدم قراره ازدواج بکنه. اگه چند وقت دیگه به همون مهلت بدین خیلی لطف میکنی. اگه تو بخوای من میتونم بدهیتونو ببخشم. فقط تو با من دوست شو. اگه تو بخوای من میتونم بدهیتونو ببخشم. فقط تو با من دوست شو، باشه؟ خاله، من خیلی تلاش کردم که از شرکت وام بگیرم، اما وامم قبول نشد. پسرم تو خودتو به خاطر ما تو دردسر ننداز. خاله، من چند بار بهتون بگم که مشکل من و شما نداره. غم و مشکلات شما به همون اندازه برام دردناک و اذیت کننده است که برای خودتونم هست. من میفهمم، اما شوهر خالت... خودم شوهر خاله رو میشناسم. اون تا به امروز هر چی به دست آورده با زحمت و زور و بازوی خودش به دست آورده. خیلی آدم خودداریه. خاله، راستشو بپرسید من از ته دلم براش احترام قائلم، اما توی این سن دیگه به تکیهگاه نیاز دارن. خداوند منو برای کمک بهتون فرستاده، ولی شما دوتا چرا منو از این کار خیر و انجام مسئولیتم میخواید دور کنید؟ لطفاً خاله اینو بگیرید. اجاره این ماهو جور کردم. جمال خیلی ازم عصبانی میشه. باشه، اینو بهش ندید، ولی خونه یه سری هزینه داره، درسته؟ با این پول حداقل برای خونه میتونید خرید کنید. پیشتون باشه. خاله، بعد از مادر خاله بالاترین مقامو داره. شما فقط مسئولیتم نیستید خاله، بلکه شما گردن من حق دارید. لطفاً با مخالفت کردن دل منو نشکنید. خیلی خوب، باشه. مواظب خودتون باشید خاله. دیگه با اجازهتون. خداحافظ. بفرمایید. تو احمدی؟ بله، من احمدم، اما اتفاقی افتاده. ایشونو بازداشت کنید، بهش دستبند بزنید. آقا من چیکار کردم؟ آقا من بیگناهم، من هیچ کاری نکردم.
کسی که بهش بدهکاری ازت شکایت کرده. نه جناب سروان، حتما اشتباهی شده. پسر من هیچ کاری نکرده. خانم توی دادگاه تصمیم گرفته میشه، اینجا نه. دیدی؟ نتیجه سیلی زدن رو دیدی؟ قربان لطفاً ببریدش. گوش کنید. من هیچ کاری نکردم. لطفاً گوش کنید. آقا پسرمو کجا میبرید آقا کجا میبریدش؟ احمد مامان آروم باش. احمدو بردن، اونو بردن. احمدو بردن. ای خدا، آروم باش. بهش دستبند زدن و بردنش. آبرومون توی آپارتمان رفت. الان همه سوال میکنن. آبرومون رفت دیگه، رفت. الان چی میشه؟ خدای من. آروم باش مامان، آروم باش. پسرمو بردن. بیا بریم. خدای من الان چی میشه؟ خدای من. آقا این دروغ میگه. این آقا ازم پول گرفته. من مدرک دارم. خب چه مدرکی داری؟ اینهاش. این قراردادمونه، اینم امضاشونه. ایشون امضا کردن. این امضای توه؟ آقا من میگم این امضای توه؟ بله قربان، این امضای منه، ولی من توضیح میدم. قربان، سرمد شخصیه که پولو برداشته. سرمد باش معامله کرده. اون حتی بهم نگفت که یه شخص سومم هست. قربان من راست میگم، من قسم میخورم. من این پولو بر نداشتم، اون برداشته. حتی اون از منم پول دزدیده. قربان من بیگناهم. این دروغ میگه قربان. داره دروغ میگه. اینو سرمد پولای منو گرفتن. من پولمو هر جور شده میخوام. نه قربان نه، من دروغ نمیگم. قربان ازش بپرسید. ببینید اون پولو به من داده، به خود من؟ نه، این پولو به سرمد داده بود، اونم فرار کرده. قربان من بیگناهم. قربان تو چرا چیزی نمیگی؟ مگه پولو دست من داده بودی؟ من دروغ میگم آره؟ پس چرا امضات روی برگاست؟ اون به زور ازم امضا گرفت نورالدین. اون ازم امضا کردی. یه لحظه ساکت. کرده بودم. هر دو نفرتون خفه شید. من یه گزارش دیگه هم بر علیه سرمد دریافت کردم، ولی متاسفانه اون آدم فرار کرده. مامان یه چیزی بگین. الان خیلی مهمه که داداش برگرده خونه. اگه وحید این موضوع رو بفهمه خیلی بد میشه. خیلی بد میشه. هیچ اتفاقی نمیافته. به خاطر این بازداشتش کردم. حالا هم این خودش باید احمدو آزاد کنه. به خاطر این پسر من به دام افتاده. حالا خودش باید آزادش کنه. برو پسرمو از بازداشتگاه در بیار. برو. من چطوری آزادش کنم؟ مگه کی به حرف من گوش میده؟ من هیچی نمیدونم. پس چه نیازی بود جلوی نورالدین خودتو نترس نشون بدی؟ سنا اون آدم دست منو. خب دستتو کنار میکشیدی. وقتی جلوی یه مرد غریبه خودتو نترس نشون بدی، اون روی سرت سوار میشه دیگه. این چه طرز حرف زدن با منه؟ این چیزیه که واقعیت دارم اونو بهت میگم. از روزی که خونمون اومدی بدبختی پشت بدبختی داره سرمون میاد. اول پولامونو دزد، الانم داداشم بازداشتگاه رفته. برای تو که هیچ فرقی نداره، اما دلت برای من بسوزه. وحید پسرم من نیست که با دیدن بدبختی و مشکلات خانواده‌ام ساکت بمونه. اون غریبه است، صدجور تیکه بهم میندازه. خدا نکنه اتفاق بدی واسه به همین دلیل دارم بهت میگم که یه کاری کن. هر کاری میکنی بکن، اما داداش منو برگردون خونه. آخه من چی کار میتونم بکنم؟ این گوشیو بگیر به نورالدین زنگ بزن و ازش عذرخواهی کن. بگیرش.
بگیرش! گوشیشو بر نمیداره. گوشیشو بر نمیداره؟ سرمد منو بدبخت کرد. اگه گیرش بیارم اون عوضی و زنده نمیذارم. وقتی از اینجا بیرون بیام و برم خونه اون مریمم میکشم. مامان وقتی بابا از مسجد برگشت بهم خبر. مامان چی شده؟ شما چرا انقدر ناراحت و غمگین اینجا نشستین؟ تو دلتنگ مریم نشدی؟ دلتنگ شدم، خیلی هم دلتنگ شدم. اما شما میدونید که چرا هر روز به زنگ نمیزنم و باهاش حرف نمیزنم؟ چرا؟ چون من میدونم مامان اون اونجا خیلی خوشحاله. در ضمن میدونید که مریم آرزو داشت که یک کشور دیگه بره و زندگی کنه، خوش بگذرونه، تفریح کنه، سفر بره. نمیخوام بدونه که دلتنگشم. شما میدونید که اینجوری ناراحت و اذیت میشه. منم نمیخوام اصلا اذیتش کنم، ولی چی کار کنم؟ مادرشم، همیشه تو یادمه. نمیدونم الان چی کار میکنه، چطور زندگی میکنه، چی میخوره و الان کجاست. خب این که سختی نداره، گوشی رو بردارید و باهاش تماس تصویری بگیرید. نه دخترم. چرا؟ باز چی شده؟ بابات از این میترسه که مریم مشکلات اینجا رو بفهمه. ترس بابا کاملا بجاست مامان. ما نباید مشکلات اینجا رو به مریم انتقال بدیم. ببینید امروز توی مشکلیم، فردا مشکل حل میشه، ولی اون اگه بفهمه توی کشور غریب دلواپسمون میشه. آره تو راست میگی. خب الان تماس تصویری بگیرم؟ آره بگیر. کاش مجبور نشم از نورالدین عذرخواهی بکنم و احمد برگرده. نه، فرح این قیافمو ببینه همه چی میفهمه. من نه نمیتونم جواب بدم. بیا عزیزم. مامان چرا اینقدر زحمت میکشید؟ خودم هم میتونستم بیارم. مادرها از زحمت کشیدن برای بچه‌هاشون خسته نمیشن. راستی یه چیزی بگم؟ من یه دختر خیلی خوشگل پیدا کردم. واقعا؟ این یعنی تو حاضری که ازدواج کنی؟ من کی همچین حرفی زدم؟ من برای تو دختر پیدا کردم. باز همون حرفه تکراری؟ مشکل چیه عرفان؟ تو همش حرف منو نادیده میگیری. من دیگه به حرف تو گوش نمیدم. ظرف یه ماه آینده باید نامزد کنی. مامان بهم زمان بده که فکر کنم و برنامه ریزی کنم. پسرم زندگیت با فکر کردن و برنامه ریزی کردن میگذره. در ضمن تو چرا زمان میخوای؟ اصلا از چی نگرانی؟ ببین مریم ماشاءالله از زندگیش خیلی هم راضیه. تو به خاطر اون نمیخوای؟ مامان خدا مریم رو همیشه خوشحال و خوشبخت کنه. من به خاطر اون باهاتون مخالفت نمی کنم. پس تو چرا همش به من جواب نه میگی؟ مامان من فقط یه خورده زمان بیشتر میخوام. باشه اما من مقدماتش رو شروع میکنم. مامان شما نیازی نیست خونه یه دختره یه مردم برید.
مگه کسی خودش میاد دخترشو بهت بده؟ عرفان تو همیشه فقط به خودت فکر میکنی، نه به من. آخه من کجا برم؟ کلانتری. برو کلانتری. ولی عمه جون، من نمیدونم کلانتری کجاست. آدرسشو نمیدونم. برو بیرون. از اینو اون بپرس. آدرس کلانتری رو پیدا کن. برو جلوی اونا زانو بزن، التماسشون کن، پیش پاشون بیفت و شوهرتو آزاد کن. در ضمن با همسایه هم حرف نزن و از اونا آدرس نپرس. عمه جون ولی من واقعا نمیدونم که. برو مامان وحید داره زنگ میزنه، نکنه اون همه چی رو فهمیده باشه. گوشی رو جواب بده. در ضمن حولم نشو و با آرامش حرف بزن. الو، سلام وحید. سلام، همه چی خوبه؟ منظورت چی؟ منظورم اینه که قبلا با بوق اول گوشی رو جواب میدادی، ولی الان؟ آره خب راستش مامان یه ذره ناخوش احواله. منم پیش مامانم نشسته بودم. خاله چی شده؟ نه خیر، چیز خاصی نیست، فقط سردرد داره. مواظب خاله باش و بهش دارو بده باشه؟ آره دارو دادم، دارو خورده. خوبه. من از شرکت دارم بهم زنگ میزنن، بعداً با حرف میزنم. باشه حتما، بعداً حرف میزنیم. فعلا خدافظ. چی میگفت؟ چیز خاصی نگفت. خدا رو شکر از داداشم نپرسید. خدا رو شکر. نمیدونم بچم الان تو چه حالیه. همه شب و بازداشتگاه بوده. نمیدونم باهاش چه رفتاری کردن. اون دختره رفته. حالا ببینم چی کار میکنه. میتونه کاری کنه احمد آزاد بشه یا نه. कैसा है नसीबा बाबुल रे और मैं ना जानूं कैसा है नसीबा बाबुल रे और मैं ना जानूं कैसा है नसीबा बाबुल रे به من گفت امروز صبح زنگ میزنه، اما اصلا زنگ نزد. آخه چرا اینقدر نگران میشی؟ نه من اصلا نگران نیستم. به خدا توکل کن. این خونه مال توه و انشالله مال تو هم میمونه. تو با آبجی یا احمد تونستی حرف بزنی؟ چی گفتن؟ به احمد زنگ زدم اما گوشیشو بر نداشت. رفتم شرکت، دوباره بهش زنگ میزنم. با مریم هم حرف بزن. تو نتونستی باش حرف بزنی؟ نه من نتونستم باش حرف بزنم. اگه بدونم با تو حرف زده باز دلم آروم میگیره. درسته. خدا نگهدار. خداحافظ. بیا تو. قربان
یه خانوم میخواد شما رو ببینه. بفرستش بیاد. چشم قربان. خانوم بفرمایید بشینید. شما میتونی بری بیرون. چشم قربان. خانوم چطور میتونم کمکتون کنم؟ شما دیروز شوهر منو بازداشت کردین. میتونین آزادش کنین لطفاً؟ خواهش میکنم. شوهر شما کیه خانوم؟ احمد. احمد؟ شما میدونی چرا بازداشت شده؟ نه. خانم شوهر شما احمد یه مجرمه.